درود بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه، سر حال و پر انرژی باشید. به جرئت میگم مهمترین آموزشی که میتونید برای تریدر شدن ببینید همین پارت و پارت بعدیه. خیلی از تریدرهای موفق توی این قسمت از کارشون خیلی مهارت دارن و برعکس کسایی که نمیتونن به موقع وارد بشن، سودای خیلی خوب بکنن، استاپشون سری میخوره به خاطر اینکه توی این بخش تمرین کافی و تجربه لازم رو ندارن. خیلی مهمه اونی موفقه که به موقع وارد بشه، سریع تیپیش بخوره و کمترین ریسک رو بکنه. اگه بخوای یه معامله رو باز کنی، بای بزنی فرق نمیکنه یا سل بزنی، روند به صورت بلند مدت شاید صعودی باشه تو بای بزنی و بری تو صعود، یا نزولی باشه و سل بزنی و باز هم بری تو صعود، ولی اونی میبره که کمترین ریسک رو بکنه و تو کمترین زمان بیشترین تیپی رو بگیره. روی هر نموداری میخوای ترید کنی باید به موقع بای بزنی و به موقع سل بزنی، مثل یه اسنایپر. توی این پارت و پارت بعدی دقیقاً بهت میگم که کجا قیمت شروع میکنه به حرکت و تو باید همونجا سوار بشی، پوزیشن بگیری و تو کمترین زمان بیشترین سودو بگیری. خیلی دوستتون دارم. این پارت و پارت بعدی رو به هیچ عنوان از دست ندین. بریم سراغ ویدیو. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه، سر حال و پر انرژی باشین. مجتبی رحیمی هستم، در خدمتتونم. میخوایم با هم درس شماره 7 رو شروع کنیم. خیلی مهمه. درس شماره 7 راجع به محدوده های حمایتی و مقاومتی ساپورتن رزیستن. اول یه توضیح کلی راجع به محدوده حمایتی و مقاومتی خدمتتون بدم. مطمئنم میدونین یک سری از قیمت ها و محدوده ها هستن که تو از هر روشی برای تحلیل بازار استفاده کنی خیلی باهاش سر و کار داری و خیلی برات مهم هستن. اون محدوده ها هستن که اگر قیمت به اونها برسه ممکنه تغییر روند بده و یا تصمیم بگیره اون محدوده رو رد کنه و به قول معروف اون رو بریک کنه. این متن رو با هم میخونیم و بعد وارد انواعش میشیم و اینکه چطور میتونیم تشخیصش بدیم. یک سری قیمت و اعداد وجود داره که برای ابرتریدرها و کامپیوترها طبق برنامه‌ای که به اونها داده شده خیلی مهم هستن. در نتیجه عرضه و تقاضا در آن قیمت بسیار زیاد است و قیمت به محض رسیدن به آن محدوده ها واکنش نشون میده. بعد از اینکه خرید و فروش ها انجام شد، قدرت هر کدام از این دو دسته بیشتر بود، روند رو به سمت دلخواه هدایت میکنه. در روندهای نزولی قیمت به سطوح حمایتی برخورد میکنه و در روندهای صعودی به سطوح مقاومتی. این 4 خط چی گفت؟ من تأکیدم به شما اینه که به چارت کامپیوتر محور نگاه کنید، یعنی برنامه‌ای بهشون میدن که توی اعداد روند خرید و فروش کنن، توی لگ‌های هم اندازه خرید و فروش کنن. پس نظر من اینه که نگاهتون کامپیوتر محور باشه. در ادامه بهتون میگم منظورم چیه. حالا زمانی که به این محدوده میرسه، کامپیوترهایی که بهشون برنامه داده شده و ابرتریدرها میان میگن خب قیمت به این سطح رسید، خرید و فروش زیاد میشه. یه عده بای میزنن، یه عده سیل میزنن، یه عده نظرشون اینه که این محدوده رو بریک میکنه، میان مثلا بای میزنن. یه عده میگن نه، روند از حالت صعودی میشه نزولی، میان سل میزنن. خرید و فروش و میزان عرضه و تقاضا توی این محدوده خیلی میره بالا و در نتیجه چارت خیلی پرنوسان میشه و ممکنه استاپ خیلی ها رو بزنه. اگه عجله کنی تو این محدوده، فکر کنی بریک کرده و با دیدگاه بریک تو مثلا روند صعودی میگی این محدوده رو رد میکنه و یه بای قوی میزنی، به محض اینکه به اون محدوده میرسه یه شادو میزنه، یه نوسان شدیدی میکنه بازار و نمیتونه بریکش کنه و برمیگرده استاپ تو رو میزنه. پس توی این محدوده ها خیلی باید دقت کنی، خیلی باید کندل ها رو دنبال کنی، ببینی قیمت میخواد از این محدوده ها رد بشه و یا اینکه نه میخواد شکست بخوره و برگرده. به صورت کلی قانون وجود داره. توی 80% مواقع قیمت این محدوده ها رو نمیتونه بریک کنه. یعنی شما فریب نخور، بازار میخواد تو رو توی 80% مواقع فریب بده، یعنی نمیتونه بریک کنه، اما یک کندل قوی میزنه، تو فکر میکنی بریکش کرده، میای باهاش وارد میشی در صورتی که نمیخواسته بریک کنه
برای مثال اینجا قیمت اومده بالا اومده پایین و در این محدوده که اومده بالا ببینید اول که کندل به این صورت نبوده، این شادوی نبوده، تا اینجا اومده بالا. ببینید یک کندل خیلی قوی بوده، همه گفتن قراره بریکش کنه ولی بریک نکرده. اینجا با این کندل برگشته و خب اینجا بریکش کرده. ممکنه اینجا خیلی ها استاپ خورده باشن و اینجا که بای گرفتن استاپشون این پشت بوده باشه و اومده باشه استاپشون رو زده باشه و بعد بریک کرده باشه. باید خیلی دقت کنیم، کندل ها رو باید بشناسیم. یا مثلا اینجا ببینید این یه مثال خیلی خوبه، این یک محدوده است، اینجا اومده پایین. این که شما میبینید به این صورت شادو شده، اول به صورت کلی یک کندل زرد و قوی بوده، تا اینجا بوده. شما میگی خب بریک کرده دیگه، از این هم رد شده، منتظر کندل بعدی نموندی. توی 20 ثانیه آخر، توی 30 ثانیه آخر این تبدیل شده به یک شادو و رفته بالا، اینجا کلوز کرده شده این شادو و این برای ما یک نقطه بایه. توی قسمت الگوهای کندلی ما میفهمیم وقتی این کندل رو دیدیم کندل بعدیش هم نشونه بایه و اصلا نباید سل بگیریم، ولی خیلی ها اینجا سل گرفتن و استاپشون زده شده. خب در روندهای نزولی گفتیم قیمت به سطوح حمایتی برخورد میکنه. فرض میکنیم این یک روند نزولیه. ببینین اون چیزی که باعث میشه این قیمت برگرده این محدوده است. به این قسمت میگیم محدوده حمایتی، یعنی یک حمایت کرده، ساپورت کرده این کندلا رو و باعث شده که نریزه و قیمت رشد پیدا بکنه. و برعکس در روندهای صعودی به سطوح مقاومتی، یعنی قیمت داره رشد میکنه، یک سطح مقاومتی داریم که نمیذاره این اتفاق بیفته و مقاومت میکنه، باعث میشه قیمت برگرده. پس مقاومت و حمایت رو هم خدمتتون گفتم. یه نکته خیلی مهمی که باید بهش دقت کنین، وقتی شما یک سطحی داری، برای مثال یک سطح مقاومتی داری، ببینید اینجا قیمت اومده بالا به این برخورد کرده ریخته، برای بار دوم برخورد کرده ریخته، پس این محدوده برای شما این و در نتیجه این محدوده برای شما یک محدوده مقاومتی خیلی قویه. اینجا بریک شده این محدوده، ببینید اینجا رسیده بهش و دیگه برنگشته، بریک شده. وقتی یک محدوده بریک میشه و اعتبارش رو از دست میده، تبدیل میشه به یک محدوده حمایتی خیلی مهم. اینجا یک محدوده مقاومتی داشتیم، خورده بهش برگشته، این محدوده مقاومتی شکسته شده، همین محدوده مقاومتی تبدیل میشه به یک محدوده حمایتی که احتمال اینکه بریک بشه به سمت پایین خیلی ضعیفه. یعنی این محدوده رو شکسته، وقتی شکسته به این راحتی دیگه از دستش نمیده و دوباره نمیاد پایین این خط و از همینجا رشد کرده اومده بالا. همین اتفاق اینجا افتاده. ببینید این یک محدوده مقاومتی بوده، خورده بهش برگشته، اینجا خورده بهش و برنگشته، ردش کرده. وقتی ردش کرده دیگه این محدوده یک محدوده مقاومتی نیست، یک محدوده حمایتیه و شما به محض اینکه رسید به این محدوده شما دیگه باید بای بزنید. چرا؟ چون یک محدوده مقاومتی داشتی، بریک شده و این محدوده دیگه مقاومتی نیست و حمایتیه و ساپورت، کندل ها رو ساپورت میکنه برای اینکه به روند اصلیشون که صعودیه ادامه بدن. پس به این نکته خیلی توجه کنید. محدوده مقاومتی که شکسته بشه تبدیل به محدوده مهم حمایتی میشه و همینطور برعکس. شما یک روند این چنینی دارید. یک محدوده اینجا برای تو ساخته شده. خب حالا قیمت میاد اینجا رو بریک میکنه، این محدوده حمایتیه دیگه، باید از زیر قیمت رو بگیره و ببرتش بالا. این محدوده ساپورت شکسته میشه، اینجا بریک شده. خب اینجا که بریک شده این محدوده حمایتی دیگه تبدیل میشه به یک محدوده مقاومتی خیلی مهم که دیگه به این راحتی شکسته نمیشه. اینجا حمایتی بود، اینجا دیگه شد مقاومتی و مقاومت میکنه، نمیذاره قیمت ازش رد بشه و میاد پایین. خیلی به این قضیه دقت کنید. خب بریم صفحه بعدی. حالا محدوده هایی که به عنوان حمایت و مقاومت شناخته میشن،
از کجا میتونیم این محدوده ها رو پیدا کنیم و بشناسیم؟ قیمت هایی که نمودار چندین بار به آن رسیده و آنها را تاچ کرده باشه. شما یک محدوده اینجا رنج داری، اینجا قیمت رفته بالا، من رنگ این رو عوض کنم، قیمت اینجا اومده بالا، اینجا برگشته، یا بهتر از اینجا بگیم اومده بالا برگشته، رسیده به این قیمت برگشته، رسیده به اینجا برگشته. پس میفهمیم اینجا یک محدوده خیلی مهمیه که داره ازش برمیگرده. باش میریم جلو، اومده پایین، دوباره از اینجا برگشته، پس میفهمیم اینجا یه محدوده خیلی مهمیه. حالا ببین چند بار به اینجا خورده و قیمت برگشته. ببین اینجا فریب داده، نگاه کنین، این فیک بریک اوته. حالا بهتون در آینده توضیح میدم از کجا بفهمی که فیک بریک اوت هست یا نیست. اینجا رد کرده، خیلیا گفتن خب ردش کرد، بای گرفتن ولی برگشته پایین و استاپشون رو زده. واسه همین میگم 80% دیدگاهت این باشه که نمیتونه بریک کنه. خب اینجا برگشته، اینجا تاچ کرده، اینجا تاچ کرده، اینجا تاچ کرده، میبینی فیک بریک. ببینید چند بار قیمت به این محدوده ها رسیده و رفته بالا. همه اینا خرید و فروشه. دیگه اینجا قیمت اومده پایین، نتونسته، دوباره تلاش کرده، دوباره نتونسته و از همینجا ریخته. پس محدوده هایی که قیمت هایی که چندین بار تاچ میشن یک محدوده های حمایتی و مقاومتی خیلی مهم هستن. شما وقتی این دوتا محدوده مقاومتی رو میبینی، دیگه از این به بعد شما باید به محض اینکه قیمت به اینجاها رسید شما باید سل بگیری، چون یه محدوده مقاومتی داری و قیمت نتونسته ازش رد بشه. برعکس وقتی که اینجا رو داری دیگه تمام اینجاها تو باید بای بگیری. چرا؟ چون قیمت یک محدوده حمایتی داری و حمایت میشه و میره بالا، شما بای میگیری، مطمئنا اینجا تیپی 2 رو بهت میده و ازش خارج میشی. ذهنتو درگیر نکن که اینجا باید چی کار کنم، من از کجا باید بفهمم فیک بریک اوته یا اینکه اینجا من اگه بای میگرفتم استاپم میخورد. به موقعش به اینها هم میرسیم، به بریک ها، به فیک بریک اوت ها میرسیم، نگرانش نباشید. برو توی چارت محدوده هایی رو پیدا کن که وقتی که قیمت بهش رسیده برگشته. دنبال این محدوده های ما خیلی مهمه. بریم صفحه بعدی. خب راه دیگه تشخیص محدوده های حمایتی و مقاومتی اعداد روند هستن. اعداد روند خیلی مهمه، روی همه چارت ها هم جواب میده. برو امتحان کن، حتما برو روی چارت های مختلف بکش، ببین رو چه اعدادی واکنش نشون میده. الان هم با هم میریم روی یه چارتی با هم این اعداد رو پیدا میکنیم. خیلی بهش دقت کنی، اعداد روند خیلی مهمه. خب با هم شروع کنیم، کار نداریم این چه چارتیه، روی هر چارتی باشه جواب میده. خب به این اعداد این گوشه نگاه کن، ببین 1350. ببینین همین محدوده اینجا خیلی درگیری داشته و نتونسته ازش رد بشه، برگشته پایین. تا کجا برگشته؟ ببینید نوسانه تو کدوم قیمت بوده. اینجا ببینید گیر کرده قیمت. روی چه قیمتی بوده؟ روی 1300. از 1350 اومد پایین تا 1300. از این قیمت حالا اینجا الگو تشکیل داده و ریخته. تا کجا ریخته؟ از کجا برگشته؟ 50 تا اومده پایین تر، 1250. از 1250 دوباره برگشته بالا. برگشته بالا تا کجا برگشته؟ تا نزدیکی 1350 و از همینجا ریخته. تا کجا ریخته؟ تا 1300. و بعد از اینکه اینجا یک مقدار نوسان کرده، به هر حال این قیمت این محدوده رو رد کرده، یه پول بک بهش زده، دوباره ریخته. تا کجا ریخته؟ تا همین سطح. عددش چند بود؟ 1250. از همینجا با یک گپ قیمت اومده پایین. تا کجا اومده پایین؟ تا 1200. 50 تا دوباره پایین تر. دوباره از اینجا برگشته تا کجا؟ 1250. ریخته و این محدوده رو رد کرده.
وقتی که رد کرده شما باید همینجا سل میگرفتی تا کجا؟ ببین دقیقاً تا کجا برگشته؟ تا 1150. از 1200 به 1150 دوباره 50 تا اومده پایین. از همینجا خواسته برگرده دوباره صعودی بشه و یک محدوده حمایتی اینجا بوده، حمایتش کرده و رفته بالا. قیمت تا کجا رفته؟ 1200. بعد از یک مقدار نوسان دوباره تصمیم گرفته بره بالا. تا کجا؟ تا این محدوده و بعدم اینو رد کرده و تا این محدوده. این محدوده مقاومتی تونسته این رو برگردونه که 1300 برش گردونده. دوباره ببینید اینجا رو بریک کرده اومده پایین، اینجا خواسته برش گردونه موفق نشده، اومده پایین دوباره تا کجا؟ تا همین محدوده. رفته بالا دوباره تا کجا؟ میبینید تا این محدوده. برگشته پایین تا کجا؟ تا این محدوده. در نهایت اینجا بریک شده اومده پایین، که اتفاقی که اینجاها نیفتاده، بریک کرده و کسایی که سل گرفتن تیپیشون رو کجا گذاشتن؟ تیپیشون رو گذاشتن 50 تا پایین تر. از 1150 اومده 1100 تاچ کرده دوباره برگشته. ببینید چند بار این اتفاق اینجا افتاد. یه دقیقه برگردید اینا رو ببینید قیمت دوباره برگشته. تا کجا برگشته؟ تا 1150. 50 تا بالاتر نتونسته، دوباره برگشته پایین تا کجا؟ دوباره تا 1100. پس ما یاد گرفتیم که خیلی از اعداد روند میتونن مقاومت باشن، میتونن حمایت باشن و مثل اینجا مقاومت باشه، مثل اینجا حمایت باشه و نذاره قیمت بریزه برگرده. اینجا نذاره قیمت رد بشه و برگرده. این از اعداد روندمون بود.